Hi my dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین. حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، امروز شما را آوردم به یک مرکز خریدی که تازه افتتاح شده و اسمش حدیث ماله. تو میدون هرویه و جزء مراکز خرید جدید تهرانه. ببینیم چقدر شیک و زیباست. این قسمت در ورودی دومه و این قسمت هم اسمش آبشار سبز. امکان نداره کسی بیاد اینجا و از این منظره زیبا عکس نگیره. روی سقف رو میبینین افراد دارن روش را میرن. قسمت طبقه فود کورته. از طبقات بالاترم این قسمت آبشار سبز رو براتون فیلم برداری کردم که نما و ویوش رو از طبقات بالا هم ببینید. این همون سقف شیشه‌ایه که گفتم افراد روش را میرفتن و قسمت فود کورته. حس خوبی داشت. حدیث مال 3600 متر مربع مساحت داره. 16 طبقه داره. 6 طبقه پارکینگه که شامل 700 جای پارکینگ. این قسمت یک آرایشگاه زنانه بود که قشنگ از طریق شیشه‌ای میشد دید و ویوی خیلی زیبای شهر تهران. یه طبقه که قسمت -1 هست برای هایپر استاره به مساحت 3000 متر. یه طبقه هوم سنتره به مساحت 3000 متر و یک طبقه فود کورت به مساحت 3000 متر که شامل 14 واحد غذایی و تعداد 800 صندلیه. یه طبقه دیگه که در بالای فود کورت برای کافی شاپ بازا خوبه. 2 طبقه پردیس سینماییه. یه روف گاردن خیلی زیبا و جذاب داره که هنوز افتتاح نشده ولی در آینده در ویدیوهای بعدی حتما براتون فیلم برداری میکنم و ارسال میکنم.
3 طبقه از این ساختمان برای امور اداری در نظر گرفته شده. البته این واحدها همچنان در حال پیش فروش هست و استقبال از آن خیلی بالاست. شما اگر توی میدون هروی بخواین یه آپارتمان بگیرین از متری 150 میلیون شروع میشه به بالا و اگه بخواین توی هریشمال یه واحد اداری و تجاری رو بگیرین از متری 750 میلیون شروع میشه به بالا. بریم با هم طبقه 4 این مجتمع شیک و زیبا رو ببینیم که طبیعتاً مخصوص عاشقان غذاست. مجموعه فودکورت ها و رستوران های بین المللی در این مجتمع راه اندازی شده و خیلی هم شلوغ بود. طبقه 5 هم برای کافه بازها بود. کسایی که قرار کاری دارن یا میخوان لذت یک قرار عاشقانه رو تجربه کنن حتما باید سری به کافی شاپ های زیبای هریشمال بزنن. هر روز غروب جلوی در ورودی هریشمال موسیقی زنده اجرا میشه که در ویدیوی بعدی میتونین هنرنمایی این دوستان رو ببینید. انواع پیتزاها و فست فودهای مختلف رو داشتن. اگه بخواین قیمت یه پیتزای روست بیف رو در حال حاضر بدونین 265,000 تومان بود. دوستان عزیزم، امیدوارم از معرفی این مرکز خرید شیک و زیبا لذت برده باشید. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی، بدرود.